دوستان سلام، آرزو میکنم که حالتون خوب باشه. قراره که ادامه مانداله دشت گل رو با هم دیگه تمرین بکنیم. خب ابتدای رج 111 هستم. برای این کار من میام نخم رو متصل میکنم از این قسمت، از قسمتی که ببینید رنگ سبز من متصل شده، از اینجا. خب نخم رو متصل میکنم، یک مقدار به نخم ارتفاع میدم، شروع میکنم به بافت. پایه هایی که قراره این بار ببافم پایه حبابی هستش که توی 3 مرحله بافته میشه. خب نخ میگیرم روی قلاب، ببینید وارد این فضا میشم، مجددا نخ میگیرم، 1 2 3. پایه حبابی های من توی 3 مرحله بافته میشه. اینجا همه حلقه های روی قلاب رو با هم دیگه یکی میکنم و یه دونه زنجیره میزنم که بافت من ثابت بشه. خب حالا میام اینجا، ببینید پشتی ترین رج رو انتخاب میکنم. دوستان با آخرین رج کاری ندارم، آخرین رج میشه این قسمت دیگه. میام این رجی که پشت همه هست رو انتخاب میکنم. ببینید اینجا این فضای بین 2 تا پایه اول رو نمی بافم، ولی دومی رو قراره که ببافم. باز نخ میگیرم روی قلاب، وارد این فضا میشم، نخ میگیرم، 1 2 و 3. با هم دیگه یکی میکنم، یه زنجیره میزنم که بافتم سفت بشه. باز میام ببینید یک فضا رها میکنم، فضای بین 2 تا پایه رو. میام فضای بعدی و عین این بافت رو قراره که تکرار بکنم. خب به همین ترتیب بافت رو ادامه میدم تا برسم به گوشه کار. دوستان من رسیدم به گوشه کار. قبل از اینکه این قسمت رو توضیح بدم یادم رفته بود یک مطلبی رو بگم و اون این که پیشنهاد طراح برای این رج استفاده از رنگی هستش که توی این بخش ها به کار رفته، تا من خواستم که رنگ کارم رو عوض بکنم. خب ببینید اگر که من درست بافته باشم، از این قسمت که بافتم رو شروع کردم تا اینجا باید 35 تا پایه حبابی بافته باشم و حتما ببینید یک فضای خالی باقی مونده باشه قبل از این گوشه کارم. اگر نه این فضای خالی باقی نمونده، حتما یه جایی بافت من اشتباه کردم. خب حالا اینجا میام پایه دوبل میبافم، 2 بار نخ میگیرم روی قلاب، وارد این فضا میشم، مجددا نخ میگیرم، 2 تا یکی، 2 تا یکی و 2 تا یکی. مجددا اینجا یک پایه دوبل و یه پایه دوبل دیگه. پس من اینجا 3 تا دونه پایه دوبل بافتم. میام 2 تا دونه زنجیره میزنم و مجددا همینجا 3 تا پایه دوبل دیگر رو میبافم، 1 2 و 3. خب حالا میام این قسمت رو میخوام ببافم. باز پایه هم پایه حبابی هستش دیگه، ولی ببینید من میام اینجا این قسمت رو رها میکنم، اولین فضای خالی بین 2 پایه رو توی دومی بافت میزنم. بافت من باید دقیقاً قرینه سمت قبل باشه. بازم یه زنجیره میزنم، بافتم سفت میشه، یکی رو رها میکنم، فضای خالی دوم. و عین این کار رو باید تا انتهای این رج تکرار بکنم. خب دوستان من این رج رو تا انتها بافتم. ببینید وقتی رسیدم این بخش کارم، یه دونه پایه حبابی هم توی اتصال نخ سبز و صورتیم زدم. باز تعداد پایه های حبابی من توی این مرحله هم رسید به 35 تا پایه. اما برای بافتن رج 112 اجازه بدید این بخش کار نشونتون بدم. من میام اینجا، ببینید یک پایه رها میکنم، میام پایه قبل ترش نخم رو متصل میکنم و باز هم یک پایه حبابی میبافم. یک مقدار به نخ ارتفاع میدم و این بار اول، دوم و سوم. پایم رو که کامل کردم یه زنجیره میزنم که بافتم شکافته نشه، پایه سفت بشه. نخ میگیرم روی قلاب، ببینید وارد این فضا میشم، فضای خالی بین پایه های حبابی و اینجا هم یک پایه حبابی میبافم. باز هم میرم سراغ فضای خالی بعدی و روی تک تک این فضاهای خالی یک پایه حبابی میبافم تا برسم به گوشه کارم.
من رسیدم به گوشه کارم. منتها یک توضیح باید توی رج قبل میدادم، فراموش کردم، الان میگم. ببینید دوستان، اگر که شما توی این قسمت 2 تا زنجیره زدید ولی بعد دیدید که بافتتون جمع میشه، گوشه کامل شکل نگرفته، اشکالی نداره، میتونید اینجا 3 تا زنجیره بزنید به جای 2 زنجیره. منتها برای من همین 2 زنجیره کافی بود. خب من اینجا پایه هام رو بافتم. ببینید رسیدم به این قسمت گوشه. داخل این فضا من هیچ پایه ای نمی بافم، برای اینکه وقتی که اینجا پایه می بافیم گوشه کارمون در اصل یه جوری خیلی نافرم میشه. پس من اینجا ببینید پایه ای نمی بافم، اینجا بافتم، اینجا رو رها می کنم، نخ می گیرم روی قلاب و پایه های برجسته از پشت قراره ببافم، پایه دوبل برجسته از پشت. پس 2 بار نخ می گیرم روی قلاب. ببینید از زیر این پایه، در اصل از قبل از پایه، قلاب رو میارم جلو و بعد میبرم پشت، نخ میگیرم. 2 تا یکی، 2 تا یکی، 2 تا یکی. توی 3 مرحله بافتمش. باز 2 بار نخ میگیرم روی قلاب و برای پایه بعدی هم این کار رو تکرار میکنم. خب من مجدد میبافم و برای پایه سوم. خب حالا رسیدم به این گوشه کارم، میام 3 تا پایه دوبل هم اینجا میبافم. 1 2 و 3. 2 تا دونه زنجیره میزنم، مجددا همینجا 3 تا پایه. 1 2 3 و حالا اینجا پایه های دوبل برجسته از پشت. 1 2 و 3. خب ببینید این فضا رو رها میکنم، میام روی فضای خالی بعدی، پایه های حبابیم رو شروع میکنم به بافتن. باز هم ببینید 1 زنجیره میزنم که بافتم سفت بشه، میام سراغ فضای خالی بعدی و این بافت رو من باید ادامه بدم تا برسم به اینجا. ببینید اینجا که من پایه حبابی رو بافتم، میام از این بخش 1 پایه رها میکنم و روی پایه دوم اینجا ببینید اینجا رها میشه و اینجا 1 پایه حبابی دیگه هم میبافم و میشه پایان رج 112.